در این مقطع از پروگرام از شریف جان دقیق تقاضامند هستیم که شعرهایی که مد نظر دارن به محفل ما پیشکش نمایند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. با درود فراوان بر شهدای راه آزادی که جانهای شیرینشان را به خاطر حق و عدالت در هفته اخیر از دست دادند. ما به یقین در این ماه مطهر که باید رحمت و اخوت جاری باشد، در غم عزیزان ما هر لحظه و هر دقیقه شریک بوده و شریک هستیم و تسلیت می‌فرستیم به خانواده های شهدا که عزیزانشان را از دست دادند. از پشت این تریبیون صدا میکنم که من بنده حقیر و ناتوان در هر لحظات خود را شریک غمهای هموطنان خویش میدانم و من عمل هر نشینان را که جوانان با صدای عدالت خواهی رفتند تا دروازه های حرب ولی در مقابل شلیک شدند و به خاک و خون کشیده شدند، این عمل ناشایسته را از ته جان تقبیح میکنیم و نفرت و انزجار خود را بر عاملینشان میفرستیم. خیام بزرگوار رباعی دارد: تا دست بر اتفاق بر هم نزنیم، پاییز نشاد بر سر غم نزنیم. برخیز دمی زنیم که پیش از دم صبح، که این صبح بسی دمد که ما دم نزنیم. گیرم که در باورتان به خواب نشستم و ساقه های جوانم از ضرب تبرهایتان زخمدار است. با ریشه چی میکنید؟ گیرم که بر سر این بام بنشسته در کمین پرنده‌ای و پرواز را علامت ممنوع میزنید. با چوچه های نشسته در آشیانه چی میکنید؟ گیرم که میزنید، گیرم که میبرید، گیرم که میکشید. با رویش ناگزیر جوانه چه میکنید؟ برادران و خواهران، امروز بر تمامی ملت زجر کشیده ما یک روز عزا و یک روز ماتم است. گرد همایی که ما اینجا آمده ایم، این خود بیانگر این است که ما طرفدار صدای آزادی، طرفدار حق و عدالت در کشور زجردیده خود افغانستان هستیم. من بیشتر از این وقت گرانبهای شما را نمیگیرم. پارچه شعری که بنده در هفته گذشته نوشتم خدمت شما میخوانم و به صحبت خود خاتمه میدهم. وعده ها دادند اما تا دم آخر دروغ، آنچه گفتند باد بود از ته پا تا سر دروغ. رای داده ما به نام وحدت ملی ولی هی دروغ گفتند، دروغ از باغ از مجمر دروغ. رای داده ما به نام وحدت ملی ولی هی دروغ گفتند، دروغ از باغ از مجمر دروغ. نیست در بازارشان یک ذره آدمگری، با تظاهر هیچ گویند هزمه و ساغر دروغ. هی که جاهل در امامت بود و مردم بیخبر، نطق میکرد بحردین از پشت آن منبر دروغ.
رفته بودم ملک خود با چشم و سر دیدم عیان، هر سخن از شاه ما تا زاهد و رهبر دروغ. زان سوی سرحد بیاوردند یک خفاش را هر سخن، زان سوی سرحد بیاوردند یک خفاش را، حرف خدمت میزند بر خون جگر مادر دروغ. منفعت از رای دین هر شیخ را فربه نمود، میدهند فتوا به عالم با زبان تر دروغ. ازبک و پشتون هزاره، تاجک ایماق و حرب، نیست وحدت بینشان گویند به یکدیگر دروغ. بیگناه را میکنند در بند و قاتل را رها، 100,000 بشنوی از قاضی و داور دروغ. خانه ملت چنان گندید از گند فساد، لاف غیرت میزنند حتی بر آن دلبر دروغ. میکنند تمثیل مکرآلود که میهن مادر است، میکنند تمثیل مکرآلود که میهن مادر است. هی فروختن میهن و گفتند بر مادر دروغ. با تشکر از حوصله‌مندی شما. نمیتوانیم که با کدام الفاظ تشکری بسیار زیاد از سخنهای خیلی گوهربار و عالمانه جناب دقیق سب نماییم. واقعا هر شعرشان درد هر یکی ما بود. امروز ما به کدام ظلم اینقدر کشته میدیم؟ امروز به کدام ظلم، به کدام گناه اینقدر جوان ما به خاک و خون مبدل می شود؟ خب مجبور هستیم که ما بریم به